بین سالهای 1914 تا 1918 میلادی نیروهای بریتانیایی و سربازان هندی با ترکان عثمانی در بین النهرین عراق کنونی جنگیدند. پس از شکست‌های فراوان، بریتانیا سرانجام در مارس 1917 بغداد را تصرف کرد. این نقطه اوج یک لشکرکشی طولانی و تلخ بریتانیا همراه با نبردهای طاقت فرسا در یک آب و هوای سخت بود. ایران توسط امپراتوری‌های بریتانیا و روسیه در سال 1907 به دو حوزه نفوذ تقسیم شده بود. قبل از ورود عثمانی‌ها به جنگ جهانی اول، انگلیسی‌ها حقوق انحصاری میادین نفتی در جنوب غربی ایران را به دست آورده بودند. خط لوله نفت برای انتقال آن در امتداد رودخانه کارون به آبراه اروند رود می رفت و پالایشگاه‌های مستقر در جزیره آبادان نیز در این منطقه بود. با این حال بخش بزرگی از اروند رود از طریق بین النهرین تحت حاکمیت عثمانی‌ها بود و این موقعیت خطوط لوله ها را در برابر تهاجم آسیب پذیرتر کرد. علاوه بر این، نفوذ فزاینده آلمان در منطقه ناشی از ایجاد راه آهن برلین بغداد باعث نگرانی لندن شد. با این حال دولت عثمانی قادر به کنترل کامل بین النهرین نبود و دائما درگیر اختلافات مرزی با همسایه‌اش ایران بود. بنابراین سیاست محلی عمدتاً توسط قبایل محلی عرب تعیین می‌شد. بعدها در 14 نوامبر 1914 دولت عثمانی جنگ مقدسی را به نام جهاد علیه دشمنان اسلام به استثنای نیروهای محور اعلام کرد که برخی از اعراب عثمانی را تحت تأثیر قرار داد تا به آنها وفادار بمانند. پس از تصمیم دولت عثمانی برای ورود به جنگ جهانی اول در جبهه آلمان، بریتانیا نیروهایی را برای حفاظت از منابع نفتی خود در بین النهرین داخل مرزهای عثمانی اعزام کرد تا در نوامبر 1914 یک لشکر هندی بندر بصره را اشغال نماید. در اوایل صبح روز 12 آوریل 1915 سلیمان عسکری فرمانده عثمانی بین النهرین به اردوگاه بریتانیا در شعیبه حمله کرد. روز بعد انگلیسی ها به مواضع دفاعی او هجوم برده و بر نیروهای عثمانی غلبه کردند. تلفات عثمانی ها 2400 کشته و زخمی یا اسیر و همچنین 2 قطعه توپخانه بود. سلیمان عسکری ناامید و مجروح در بیمارستان بغداد به خود شلیک کرد و به جای او سرهنگ نورالدین در آوریل 1915 به فرماندهی بین النهرین منصوب گردید. هنگامی که لشکر دوم وارد شد، فرمانده بریتانیا ژنرال سر جان نیکسون به عمق بین النهرین پیشروی کرد. بریتانیا معتقد بود که یک کمپین نظامی موفقیت آمیز در اینجا به تحریک کردن اعراب علیه ترک ها کمک می‌کند. یکی از لشکرها از رود فرات به سمت ناصریه حرکت کرد و لشکر ششم به نام پونا به فرماندهی سرلشکر چارلز تاونشند 160 کیلومتر در امتداد رودخانه دجله تا امار پیشروی و آنجا را در 4 ژوئن 1015 تصرف کرد. انور پاشا فرمانده کل ارتش عثمانی نگران سقوط احتمالی بغداد و متوجه اشتباه دست کم گرفتن لشکرکشی بین النهرین نیز بود. بدین ترتیب ارتش ششم عثمانی در 5 اکتبر 1015 به فرماندهی یک ژنرال 72 ساله آلمانی به نام کولمار فون در گولز ایجاد شد. در اماره به تاونشند دستور داده شد که ابتدا به سمت کوت و سپس بغداد در حدود 400 کیلومتر دورتر ادامه دهد. لشکر او در 28 سپتامبر 1015 وارد کوت شد و خسارات سنگینی به ترک‌ها وارد کرد. تا اواسط نوامبر تنها 40 کیلومتر از بغداد فاصله داشت. اما تنها یک لشکر برای چنین عملیاتی به اندازه کافی قوی نبود. بیماری و کمبود توپخانه، مهمات و تدارکات نیروهای تاونشند را به شدت تضعیف کرده بود. حتی اگر می توانست بغداد را تصرف کند، ذخیره یا پشتیبانی لوجستیکی لازم برای حفظ آن را نداشت. در اواخر نوامبر 1915 تاونشند توسط ترک‌ها به فرماندهی نورالدین در تیسفون متوقف شد و با متحمل شدن خسارات سنگین تصمیم گرفت به کوت عقب نشینی کند. در اوایل دسامبر 1915 نورالدین پاشا 10,000 سرباز تاونشند را محاصره کردند. برای چند هفته بعد آنها حملاتی را علیه کوت‌العماره آغاز و تلفات ثابتی را بر پادگان وارد نمودند. نورالدین پاشا سربازان دیگری را به پایین رودخانه فرستاد
تا از حرکت انگلیسی ها برای کمک به پادگان جلوگیری کند. غذا و آذوقه بریتانیایی ها تنها برای 2 ماه و نیم دوام داشت و کم کم گرسنگی را حس می کردند. در ژانویه سال 1916 میلادی انور پاشا سرهنگ خلیل پاشا را جایگزین فرمانده نورالدین کرد. در همین حال 2 لشکر هندی معروف به سپاه دجله به فرماندهی ژنرال سر فنتون آیلمر برای نجات نیروهای محاصره شده در کوت اعزام شدند. 19,000 سرباز سپاه دجله اولین اقدام بزرگ خود را در شیخ سعد، جایی که 22,000 ترک در کنار رودخانه دجله پادگان دفاعی ایجاد کرده بودند، آغاز نمودند. سرلشکر جورج یانگ هازبند در هر 2 طرف رودخانه با ناوگانی از قایق‌های توپدار و کشتی‌های تدارکاتی حمله را شروع کرد. به دلیل نبود هر گونه زمین مرتفع، نیروهای بریتانیایی باید مسیر خود را در میان مه جستجو می‌کردند. هازبند در تلاش برای مدیریت نبرد در 2 طرف رودخانه نتوانست نیروهای خود را به درستی راهنمایی کند و حمله او با خسارات سنگین در هر 2 ساحل شکست خورد. با اینکه حمله مجدد در روز بعد نیز با شکست روبرو شد، در شب 8 ژانویه انگلیسی ها از دیدن سنگرهای خالی عثمانی غافلگیر شدند. در واقع ترک ها شاید به دلیل ترس از قدرت بالای بریتانیا یک شب تصمیم به عقب نشینی گرفته بودند. آیلمر پیشروی کرد و به سرعت به حنا در حدود 16 کیلومتری کوت رسید. با این حال باز نتوانست در حنا و همینطور نبردهای وادی و دوجیله بین 13 تا 21 ژانویه 1916 محاصره کوت توسط عثمانی را بشکند. حملات بیشتر توسط نیروهای امدادی در ماه مارس و آوریل همگی با تلفات سنگین شکست خوردند و در حدود 23,000 نفر از نیروهای بریتانیا جان خود را از دست دادند. در 19 آوریل مارشال فون در گولتز بر اثر وبا درگذشت. همینطور پادگان کوت هم از گرسنگی و شیوع بیماری در شرایط سختی بود. بدون هیچ امیدی برای کمک به تانشند دستور داده شد تا مذاکرات صلح را با ترک ها آغاز و پادگان شروع به انهدام مهمات و تجهیزات خود کند. در 29 آوریل پادگان تسلیم و 13,000 انگلیسی و هندی به اسارت گرفته شدند. 1/3 آنها بر اثر بیماری، سوء تغذیه و خشونت از بین رفتند و این گونه یکی از بدترین شکست‌های امپراتوری بریتانیا در جنگ رقم خورد. سپاه دجله به بصره، جایی که انگلیسی‌ها باقی مانده سال را صرف بازسازی نیروهای خود کردند، عقب نشینی نمودند. گرمای شدید در بین النهرین و امکانات ضعیف پزشکی، کمبود آب سالم و وجود حشرات منجر به افزایش تلفات بر اثر بیماری گردید. دولت بریتانیا کنترل کمپین نظامی در بین النهرین را از ستاد فرماندهی هند به دست گرفت و در ژوئیه 1916 سر فریدریک مود را به عنوان فرمانده تعیین کرد. ژنرال مود رهبری باهوش بود که نیروهایش را با افزایش توپخانه و بهبود پشتیبانی لوجستیکی، پزشکی و حمل و نقل تقویت کرد. در 13 دسامبر 1916 فریدریک مود پیشروی دوم را به سمت هر 2 ساحل دجله با یک نیروی انگلیسی هندی 150,000 نفره آغاز کرد. خلیل پاشا توانست بیشتر نیروهای خود را بر علیه ژنرال مود در نزدیکی کوت متمرکز کند. با این حال بریتانیا پیشروی خود را به سمت ساحل دیگر دجله تغییر داد و بیشتر نیروهای عثمانی را دور زد. در اوایل فوریه 1917 نیروهای بریتانیا شروع به نزدیک شدن به کوت کردند. آنها ساحل رودخانه در جنوب کوت را پاکسازی نمودند، اما پیشروی در کرانه شمالی دجله به تأخیر افتاد. ژنرال مود تصمیم گرفت از رودخانه عبور کرده تا ارتباطات عثمانی را با بغداد قطع کند و شهر را محاصره نماید تا نیروی ساحلی شمالی اجازه داشته باشد به پیشروی خود ادامه دهد. حمله از طریق آب و خاک در 23 فوریه 1917 آغاز شد و بریتانیایی ها توانستند بر عثمانی ها غلبه کرده و آنها را به اندازه کافی به عقب برانند تا امکان ساخت یک پل برای انتقال افراد و تدارکات در عرض رودخانه فراهم شود. تا شب 2 لشکر در آن سوی رودخانه توانستند به سمت کوت حرکت کنند. ترک ها روز بعد کوت را رها نموده و شروع به عقب نشینی به سمت بغداد کردند. در مارس 1917 فرمانده مود به رودخانه دیاله درست در جنوب بغداد رسید. در اینجا او افراد خود را چنان ماهرانه مستقر کرد که ترک‌ها مجبور شدند بدون درگیری اساسی خطوط خود را ترک کنند.
بدین ترتیب در 11 مارس نیروهای انگلیسی وارد شهر بغداد شدند. عثمانی‌ها به شمال عقب نشینی کرده و مقر خود را در موصل برقرار کردند. بریتانیا در اواخر فوریه 1918 حمله خود را از سر گرفت، اما در آوریل پس از اینکه مجبور شدند نیروهای خود را برای پشتیبانی به فلسطین انتقال دهند، این حمله ها کاهش یافت. یک هفته پس از سقوط بغداد، ژنرال مود اعلامیه‌ای را صادر کرد که غالباً نقل شده است، حاوی این جمله معروف بود: ارتش‌های ما نه به عنوان فاتح یا دشمن، بلکه به عنوان آزادی بخش به شهرها و سرزمین‌های شما می‌آیند. فردریک مود نیز در 18 نوامبر بر اثر بیماری وبا درگذشت. با شروع مذاکرات آتشبس، بریتانیا تلاش کرد با تجدید پیشروی موقعیت چانه‌زنی خود را تقویت کند. آنها ارتش ششم عثمانی را در نبرد شرقات 23 تا 30 اکتبر 1918 یک هفته قبل از امضای آتشبس مدرس شکست دادند و بدین ترتیب جنگ پایان یافت. اگرچه در آتشبس گفته میشد که هر دو طرف باید مواضع فعلی خود را حفظ کنند، بریتانیایی‌ها در 14 نوامبر 1918 برای تأمین امنیت منطقه نفتخیز موصل اقدام کرد. کمپین نظامی بریتانیا در نهایت پیروز گردید، اما با هزینه‌ای گزاف. بیش از 200,000 سرباز امپراتوری بریتانیا به کام مرگ رفتند که 85,000 نفر آن تلفات جنگی محسوب می شود. بسیاری از مردان حتی به دلایل غیر جنگی مانند بیماری بستری شدند که از این تعداد 17,000 جان خود را از دست دادند. عثمانی ها نیز 325,000 تلفات در لشکرکشی بین النهرین متحمل شدند. مرگ و میر ناشی از بیماری 2 برابر تلفات جنگی بود. اخراج عثمانی ها از این منطقه توازن قدرت چند صد ساله را متزلزل کرد. عرب که معتقد بودند اخراج عثمانی به استقلال بیشتر می انجامد و در کنار متفقین با نیروهای عثمانی جنگیدند، با معضلات دیگری مواجه شدند. علیرغم ادعاهای ژنرال مود مبنی بر آزادی بین النهرین، ارتش بریتانیا در آن منطقه باقی ماند و دولت جدید عراق برخلاف میل ساکنانش تحت قیمومت بریتانیا قرار گرفت. در سال 1920 انقلاب بزرگی در کشور رخ داد که هدفش استقلال از استعمار بریتانیا و تأسیس یک دولت عرب بود. علیرغم موفقیت‌های اولیه، در اواخر اکتبر 1920 با فوت رهبر انقلاب یعنی میرزا محمد تقی شیرازی، بریتانیا موفق شد که انقلاب را شکست دهد. با اینکه انقلاب به طور گسترده در 1920 پایان پذیرفت، اما منجر به کنفرانس قاهره در سال 1921 نیز گردید. مهمترین نتیجه کنفرانس تصمیم به اجرای راه حل شریفیان بود. عبدالله بن حسین باید قلمرو شرق رود اردن را اداره می کرد و برادرش فیصل پادشاه جدید عراق می شد. هر دو باید به دریافت حمایت مالی از بریتانیا ادامه می دادند. همچنین توافق شد که لبنان و سوریه باید تحت کنترل فرانسه باقی بمانند و بریتانیا باید قیمومت فلسطین را در غرب رود اردن حفظ کرده و به حمایت از تأسیس یک میهن یهودی در آنجا ادامه دهد. حسین شریف مکه، پدر دو پادشاه جدید، قرار بود به عنوان پادشاه حجاز به رسمیت شناخته شود و عبدالعزیز آل سعود کنترل نجد را در قلب صحرای عربستان به دست آورد. بر اساس توافقنامه ساکس پیکو، مناطقی که امروزه جنوب اسرائیل، فلسطین، اردن و جنوب عراق شناخته می شود به انگلیسی ها واگذار شد و فرانسه حاکمیت بر جنوب شرقی ترکیه امروزی و بخش‌های شمالی عراق و سوریه و لبنان را به دست آورد. گرترود بل، مشاور سیاسی، کاوشگر و جاسوس انگلیسی معروف به مادر عراق، توانست سران قبایل مختلف منطقه را متحد کرده و در برابر خدمات ایشان آنها را صاحب کشور نماید. عملیات کشورسازی شامل کشورهای نوبنیاد سوریه، عراق و اردن واگذار شده به برادران هاشمی و کویت بود. تنها کشوری که مرزهایش در آن منطقه تغییر نکرد ایران بود. در سال 1920 میلادی سرپرستی عراق با حکم جامعه ملل و با عنوان ایالت عراق به بریتانیا داده شد. انگلیسی ها یکی از دو برادر هاشمی یعنی فیصل را به عنوان حاکم از طرف خود بر عراق گماردند و از به هم پیوستن 3 ایالت منطقه میان رودان یعنی ایالت‌های بصره، بغداد و موصل کشور عراق تشکیل شد. پس از انقلاب ضد استعماری مردم عراق در سال 1920، آرنولد ویلسون کمیسر مدنی بریتانیا در بغداد برکنار شده و سر پرسی کاکس به جای او منصوب شد. در سال 1930 شیعیان عراق علیه حکومت دست نشانده انگلستان قیام کردند
اما به علت عدم همراهی قبایل سنی که غالباً مورد کمک بریتانیا قرار داشتند این شورش شکست خورد. از این پس فقر شیعیان و فشارهای حکومت بر آنها آغاز شد. پادشاهی عراق در سال 1932 از بریتانیا مستقل شد و قاضی اول بعد از مرگ پدرش فیصل تا سال 1939 و فرزندش فیصل دوم تا سال 1958 پادشاهی کردند. به دلیل نابالغ بودن فیصل دوم نیابت سلطنت به پسرعموی قاضی به نام عبدالله اعطا شد. رشید علی گیلانی در 1941 کودتایی علیه عبدالله انجام داده و دولت او را ساقط کرد. بریتانیا از ترس قطع جریان نفت به سوی غرب به عراق حمله و تا سال 1947 عراق را اشغال کرد. در دوران جنگ سرد عراق به یکی از متحدین اتحاد جماهیر شوروی تبدیل شده بود و شوروی از طریق این کشور نفوذ خود را در خاورمیانه فراهم می‌کرد. در سال 1957 شیعیان معترض عراقی توانستند حزب دعوت اسلامی عراق را تشکیل دهند و اعلام موجودیت سیاسی نمایند. با کودتای ضد سلطنتی 14 ژوئیه 1958 توسط تیمسار عبدالکریم قاسم، فیصل دوم کشته شد و حکومت پادشاهی عراق پایان یافت و در نتیجه منجر به ایجاد حکومتی جمهوری شد. در سال 1963 عبدالسلام عارف به کمک حزب بعث عراق طی کودتای خونین قاسم را به قتل رساند و بعدها به دلیل مرگ در سانحه سقوط هلیکوپتر برادرش عبدالرحمن عارف زمام قدرت را در دست گرفت. سرانجام در سال 1968 حزب بعث در دومین کودتا دولت عارف را سرنگون کرد و حسن البکر با تشکیل شورای فرماندهی انقلاب به قدرت رسید. وی نیز در سال 1979 در اثر فشار معاونش صدام حسین و مشکلات سلامتی مجبور به استعفا شد و صدام رئیس جمهور عراق گردید. جنگ ایران و عراق. جنگی که از 1980 تا 1988 به مدت 8 سال به طول انجامید، بدون پیروزی هر یک از طرفین و بدون هیچ دستاوردی برای دو کشور. جنگی فرسایشی که منجر به کشته شدن 1 میلیون انسان شد. روابط بین دو کشور از زمان جنگ سرد هرگز خوب نبود. در سال 1968 میلادی حزب بعث عراق به وسیله کودتا بدون خونریزی اقتدار را به دست گرفت. شاه ایران محمد رضا پهلوی با تکیه بر فضای آشفته کشور عراق با سعی در بازپسگیری اروندرود کرد که آبراه مهمی بود برای صادرات نفت و در سال 1937 طبق قرارداد مرزی به عراق سپرده شده بود. عراق در واکنش سربازهای خود را در بصره مستقر کرد و اعلام کرد رودخانه را برای کشتی‌های ایرانی خواهد بست. در سال 1969 وقتی کشتی بازرگانی ایرانی به همراه کشتی‌های جنگی و جنگنده‌های جت از اروندرود به سمت خلیج فارس عبور کرد، عراق نسبت به این امر هیچ واکنشی نشان نداد. این اتفاق ایران را شجاع‌تر کرد و اعلام داشت که کنترل اروندرود را به دست خواهد گرفت. ایران پس از این حادثه چند جزیره خلیج فارس را تصرف کرد. در این درگیری نزدیک 1000 تن از دو طرف کشته شدند. روابط دیپلماتیکی قطع شده در سال 1968 دوباره در 1973 شکل گرفت و نهایتاً در سال 1975 دو کشور در الجزایر قراردادی مبنی بر قبول مرز آبی بر اساس عمیق‌ترین نقطه‌های رودخانه را امضا کردند. طبق این قرارداد رودخانه برای استفاده هر دو کشور باز خواهد بود. در مقابل ایران دست از حمایت کردهای شمال عراق برمی‌دارد و عراق رهبر دینی آیت الله خمینی را بایستی از مرزهای عراق اخراج می‌کرد. تقریباً همزمان با انقلاب اسلامی 1979 در ایران، احمد حسن البکر رئیس جمهور عراق به دلیل مشکلات سلامتی هم رهبری حزب و هم ریاست جمهوری را به صدام حسین انتقال داد. این فرصت مناسبی برای عادی سازی روابط دو کشور بود. حکومت عراق در ابتدا به دلیل سرنگونی دشمن مشترک یعنی پهلوی از انقلاب اسلامی حمایت کرد. اما برخلاف این در طول 1358 شمسی در مرزهای دو کشور درگیری‌های اتفاق افتاد تا کشور ایران و عراق سفیرهای طرف مقابل را از کشورشان اخراج کنند. رهبران ایران نیز رسما اعلام می‌کردند که به سیاست صدور انقلاب ایران به سایر کشورها می‌اندیشیدند. آیت الله خمینی در چندین سخنرانی و پیام بر قیام مردم و ارتش عراق علیه صدام تاکید کرد.
هدف اساسی صدام حسین حاکمیت بر خلیج فارس بود. با فکر اینکه توان نظامی ایران به دلیل انقلاب تضعیف شده است، از شوروی و فرانسه به مقدار زیادی سلاح خریداری کرد و نقشه حمله به ایران را با قرار دادن 100,000 سرباز در مرز شهر خرمشهر شروع کرد. در ایران بعد از انقلاب اسلامی اعدام بسیاری از فرماندهان بالا رتبه و اجبار بازنشستگی برای بقیه فرماندهان و همچنین تحریم‌های بریتانیا و آمریکا یکی از قدرتمندترین ارتش‌های جهان را با مشکلات فراوان روبرو کرده بود. در 22 سپتامبر 1980 برابر با 31 شهریور 1359 ارتش عراق به دستور صدام حسین وارد مرزهای ایران شد. همچنین هواپیماهای نیروی هوایی عراق به برخی از فرودگاه‌های نظامی ایران حمله کرد که به دلیل قرارگیری هواپیماهای ایران در زاغه‌های مقاوم در برابر بمباران منجر به هیچ تلفاتی نشد. نیروی هوایی ایران در عملیاتی به نام کمان 99 با 140 فروند هواپیما وارد مرزهای عراق شد و پایگاه‌ها و مواضع نظامی در کرکوک، موصل و بغداد و برخی شهرهای دیگر را بمباران کرد. این عملیات باعث برتری نیروهای هوایی ایران در روزهای ابتدایی جنگ شد. این عملیات یکی از گسترده‌ترین عملیات‌ها در تاریخ نبرد هوایی است. روزهای ابتدایی جنگ ارتش عراق نیروهای خود را در امتداد نزدیک به 600 کیلومتر از مرزهای ایران مستقر کرد و 30,000 کیلومتر مربع از خاک ایران را اشغال کرد. هدف صدام مذاکره با حکومت ایران بعد از تصرف و الحاق فوری استان خوزستان به خاک خود در جبهه جنوبی بود. در 2 ماه اول جنگ سپاه اول عراق از جبهه شمالی حدود 25 کیلومتر در اطراف قصر شیرین پیشروی کرد و سپاه دوم از جبهه میانی و در اطراف شهر مهران. مهر ماه سال 1359 در جبهه جنوبی سوسنگرد، موسیان، خرمشهر و آبادان به محاصره عراق درآمد. نیروهای ایران در مهر ماه 1359 در عملیات پل نادری یک پل شناور 60 تنی بر روی رودخانه کرخه احداث کردند و توانستند نیروهای عراقی را به عقب برانند. صدام حسین برای دور ماندن از حملات هوایی ایران پایگاه‌های هوایی خود را به دورترین نقطه از ایران یعنی شهر انبار انتقال داد. هواپیماهای ایران در یکی از موفق‌ترین حملات هوایی تاریخ بدون هیچ تلفاتی توانستند 48 فروند هواپیمای عراقی را در پایگاه H3 نابود کنند تا 1 سال بعد تغییری در مرزها اتفاق نیفتاد. پس از برکناری ابوالحسن بنی صدر از مقام فرماندهی کل قوا، موفق‌ترین دوره ایران در این جنگ یعنی دوره 8 ماهه با 4 عملیات شروع شد. نیروهای ایرانی 5 مهر ماه 1360 پس از 42 ساعت نبرد موفق به شکستن حصر آبادان شدند. در آذر ماه 1360 طی عملیات طریق القدس شهر بستان و سوسنگرد نیز آزاد شد که منجر به کشته شدن و زخمی شدن 2500 نیروی عراقی و 6000 نفر از سربازان ایرانی شد. در 2 فروردین 1361 ایران طی عملیات فتح المبین با تلفات بالای انسانی و اسیر گرفتن 15000 و کشته و زخمی شدن 25000 نیروی عراقی پس از 7 روز نبرد سنگین و با پیروزی قاطع باعث عقب نشینی ارتش عراق و بازپسگیری شهرهای شد. در این 3 عملیات ایران نزدیک 200 تانک و عراق نزدیک 400 تانک را از دست دادند. در 3 خرداد 1361 ایران توانست از طریق عملیات بیت المقدس تنها کمتر از 28 ساعت کنترل شهر خرمشهر را به دست بگیرد. تلفات این عملیات 16,000 تن برای عراق و 6,000 نفر برای ایران بود. در بحبوحه جنگ سوریه با مسدود کردن خط لوله نفتی کرکوک با ایناس به اقتصاد عراق آسیب شدیدی وارد ساخت. عملیات بیت المقدس موجب شد تا کشورهای عرب منطقه به تقویت مالی و نظامی عراق مبادرت ورزند تا عراق را از ورشکستگی نجات دهند. همچنین آمریکا و فرانسه تسلیحات نظامی بسیاری را به عراق ارسال کردند. عراق همچنین از اتحاد جماهیر شوروی و چین تانک دریافت کرد. ایران در قبال نفت از کره شمالی و چین تسلیحات نظامی خریداری می‌کرد. سازمان ملل به خواست صدام به ایران اصرار کرد که آتش بس را بپذیرد، ولی عراق همچنان بر نقض معاهده الجزایر و حق حاکمیت بر اروند رود پافشاری می‌کرد. از سوی دیگر عراق هنوز بخش‌هایی از خاک ایران را در تصرف خود داشت و آیت الله خمینی هم خواستار کنارگیری صدام از قدرت بود. این بود که ایران آتش بس پیشنهادی در قطعنامه 514 شورای امنیت را نپذیرفت.
در تابستان 1361 نیروهای ایرانی برای نخستین بار وارد خاک عراق شدند. این نبرد 18 روزه باعث تلفات 20,000 نفری و 250 تانک برای ایران شد و نزدیک 10,000 نفر از نیروهای عراقی کشته و زخمی شدند و 450 تانک را از دست دادند. گفته می شود که عملیات رمضان بزرگترین نبرد زمینی جهان پس از جنگ جهانی دوم بوده است. عملیاتی که در واقع هیچ دستاوردی برای ایران نداشت. ایران در تلاشی دیگر در نبردهای نیزار که در مجموع شامل عملیات ولفجر 5، عملیات ولفجر 6 و عملیات خیبر می گردد، سعی در تصرف بصره کرد و تا حدودی به اهداف عملیاتی دست یافت. اما تلفات بالای نیروی انسانی نزدیک به 40,000 نفر و تجهیزات بسیار سبب گردید از این نبرد به عنوان پیروزی شکست‌آمیز یاد شود. در سال 1363 نیروهای ایران در طرحی ابتکاری برای وصل کردن ساحل شرقی هورالحویزه به جزایر مجنون در مدت 75 روز پل شناوری به طول 13 کیلومتر را طراحی و احداث کردند. پل خیبر طولانی ترین پل شناور در تاریخ نظامی جهان است. ایرانی‌ها به قرارگاه‌های عراق در پشت جبهه بصره نرسیدند. از حاشیه دجله عقب نشستند و به تصرف جزیره شمالی مجنون و بخش‌هایی از جزیره جنوبی اکتفا کردند. در عملیات خیبر ارتش عراق برای نخستین بار به صورت گسترده و در حجم زیاد از سلاح‌های شیمیایی استفاده کرد. نیروهای ایران سال بعد در اسفند 1363 تلاش کردند با یک خیز بلند دوباره به جاده بصره بغداد برسند. در این عملیات میزان تلفات طرفین بسیار بالا بود و از سمت نیروهای ایرانی بالغ بر 15,000 نفر و از سوی عراق نیز بیش از 10,000 نفر کشته شدند. عراق همچنین در پاسخ به این تهاجم سری دیگری از جنگ شهرها را آغاز نمود و 22 مرکز پرجمعیت شهری ایران از جمله شهرهای تهران، تبریز، اصفهان و شیراز را مورد حمله هوایی و موشکی قرار داد. در مقابل ایران نیز ضمن گلوله باران توپخانه‌ای شهرهای مرزی عراق دست به حملات موشکی و هوایی به شهرهایی همچون بصره، العماره، تکریت، موصل، کرکوک و بغداد زد. حملات توپخانه‌ای و موشکی ایران تا پایان روز 25 خرداد 64 ادامه یافت. در سال چهارم جنگ جزیره خارک به عنوان پایانه اصلی صدور نفت ایران توسط هواپیماهای پیشرفته‌ای که فرانسه به عراق تحویل داده بود مسدود شد. به این ترتیب دوره جنگ نفتکش‌ها شروع شد. طرف عراقی تنها در طول سال 1363 دست به حمله به 33 نفتکش زد. ایران نیز با حمله به 17 نفتکش به این عمل واکنش نشان داد. تامین 7% نفت مورد نیاز آمریکا، 25% نفت اروپای غربی و 60% نفت ژاپن از طریق منابع نفتی کشورهای حوزه خلیج فارس میسر بود. بر این اساس آمریکا سعی می‌کرد از طریق حضور نظامی فعال در این منطقه امنیت صادرات نفت مورد نیازش را تأمین کند. در بهمن ماه 1364 نیروهای ایرانی با غافلگیری نیروهای عراقی از وروند رود عبور کردند و شبه جزیره فاو در جنوب عراق را به اشغال خود درآوردند. عراق در یک نبرد 75 روزه و با پاتک‌های متوالی و به میدان آوردن لشکرهای زبده گارد جمهوری تلاش کرد فاو را پس بگیرد، ولی ناکام. در ابتدای سال 1365 عراق شروع به پسگیری بخش بزرگتری از جزیره جنوبی مجنون و اشغال مجدد شهر مهران در اردیبهشت 1365 کرد و صدام تبلیغات زیادی درباره اشغال آن با عنوان مهران در ازای فاو راه انداخت که البته ایران در تیر 1365 دوباره آن را تصرف کرد. اما در 31 تیر دوباره اشغال شد و تا پایان جنگ در تصرف عراق باقی ماند. در 23 بهمن 1365 جنگنده‌های عراقی یک زمین فوتبال در ایلان را در حین بازی بمباران کردند و باعث کشته شدن 15 غیر نظامی شدند. چنین جنایت جنگی در تاریخ ورزش جهان بی سابقه بوده است. در 7 تیر 1366 عراق به وسیله بمب‌های گاز خردل در 2 مرحله 4 منطقه مسکونی سردشت در آذربایجان غربی را بمباران کردند. 110 غیر نظامی در این جنایت جان باختند و 8000 نفر در معرض گازهای سمی قرار گرفتند. ایران از سردشت به عنوان اولین شهری که پس از بمباران اتمی هیروشیما و ناکازاکی قربانی تسلیحات شیمیایی در جهان شد نام برد. همچنین در 26 اسفند 66 یک پناهگاه در کرمانشاه مورد اصابت موشک قرار گرفت که باعث کشته شدن 100 غیر نظامی شد که بیشترشان زن و کودک بودند. ایران به دلیل توقف در جبهه جنوبی شروع به تمرکز در ناحیه کردستان کرد. در حالی که ایران به طور رسمی هیچ شهر بزرگی را تصرف نمی‌کرد، با کمک جنگ‌های چریکی پیشمرگه‌ها بخش‌های وسیعی از کردستان را از کنترل دولت عراق خارج کرد.
نیروهای ایرانی به کمک پیشمرگه‌های کرد تا نزدیکی سلیمانیه و دربندی خان پیشروی کردند، اما موفق به اشغال آن نشدند. صدام با حمله شیمیایی به حلبچه به کردهای مخالف خود پاسخ داد. در پی این حمله در 25 اسفند 1366 حدود 5000 تن از مردم حلبچه که عموماً غیر نظامی بودند کشته شدند و 10,000 نفر در معرض گازهای شیمیایی قرار گرفتند. در خلیج فارس روز 12 تیر 1367 USS وینسنس ایالات متحده آمریکا به هنگام درگیری با قایق‌های توپدار سپاه پاسداران ایران در نزدیکی جزیره قشم، در حالی که وارد آب‌های سرزمینی ایران شده بود، هواپیمای غیر نظامی ایران را هواپیمای نظامی تشخیص داده و سرنگون کرد. تمامی 290 مسافر و خدمه هواپیمای ایرباس ایرانی در این حمله کشته شدند. در سال 1367 منطقه فاو، شلمچه، جزایر مجنون در جنوب و حلبچه در شمال عراق از تصرف ایران خارج شد. در حالی که هر دو کشور قادر به ادامه جنگ نبودند و تلفات بسیار زیادی را متحمل شده بودند، ایران در روز 27 تیر 1367 قطعنامه 598 شورای امنیت را پذیرفت و آیت الله خمینی تصمیم به پذیرش این قطعنامه را با نوشیدن جام زهر مقایسه کرد. یک هفته پس از پذیرش قطعنامه 598 توسط ایران، حدود 5000 نیروی سازمان مجاهدین خلق با مقادیری تجهیزات جنگی طی 3 عملیات به فکه، مهران و قصر شیرین حمله کردند. ایران در عملیات مرصاد مجاهدین را در کمین قرار داده و شکست داد. در 29 مرداد 1367 با حضور نیروهای بین المللی آتش‌بس در سراسر مرزهای ایران و عراق برقرار شد. بر اساس آمارهای بین المللی جنگ عراق و ایران 627 میلیارد دلار هزینه برای دولت ایران و 561 میلیارد دلار هزینه برای دولت عراق به همراه داشت. همچنین هزینه بازسازی خرابی‌های ناشی از جنگ برای ایران 644 و برای عراق 452 میلیارد دلار برآورد می‌شد. حمله عراق به کویت که جنگ خلیج فارس نیز نامیده می شود، درگیری بین المللی است که با اشغال کویت توسط عراق در 2 اوت 1990 آغاز شد. صدام حسین رهبر عراق دستور هجوم و اشغال کویت را با هدف به دست آوردن ذخایر بزرگ نفت آن کشور، لغو بدهی بزرگ عراق به کویت و افزایش قدرت در منطقه صادر کرد. این اولین بحران بزرگ بین المللی در دوران پس از جنگ سرد بود و واکنش به آن با رهبری ایالات متحده آمریکا زمینه مهمی برای استفاده از نیروی نظامی در دهه‌های بعدی را ایجاد کرد. تنش‌ها در خلیج فارس در تابستان 1990 شروع شد و عراق لحن ستیزه جویانه فزاینده‌ای را در قبال کویت و اعضای خاندان صباح اتخاذ کرد. صدام در 17 ژوئیه یک حمله لفظی تلویزیونی به کویت و امارات متحده عربی به دلیل فراتر رفتن از سهمیه صادرات نفتی که اوپک برای آنها تعیین کرده بود آغاز کرد. یک روز بعد صدام کویت را به سرقت نفت از میدان نفتی رومیله که در مرز عراق و کویت قرار دارد متهم کرد. با افزایش تنش‌ها مذاکرات بین دو کشور در جده عربستان سعودی در 1 اوت متوقف شد. ساعتی بعد در اوایل 2 اوت لشکرهای زرهی عراق به کویت حمله کردند. مقاومت کویت در برابر تهاجم عراق حدود 14 ساعت به طول انجامید و در این مدت حدود 4200 کویتی در نبرد کشته شدند. اگرچه بقایای ارتش 20000 نفری کویت در 36 ساعت آینده با دفاعی سخت تسلط عراق بر شهر کویت را با کمی مشکل روبرو کردند. شدیدترین مقاومت‌ها در اقامتگاه سلطنتی رخ داد که تنها پس از ساعت‌ها درگیری تن به تن برادر کوچکتر امیر شیخ فهد تسلیم و بعد کشته شد. شیخ جابر، کابینه‌اش و اعضای ارشد خاندان صباح به عربستان سعودی گریختند. وزیر دارایی کویت کنترل اکثر دارایی‌های کویت در خارج از کشور را به دست گرفت که بالغ بر 1000 میلیارد دلار بود. حدود 350,000 پناهجوی کویتی نیز از جنوب به عربستان سعودی گریختند. در 4 اوت عراق سرهنگ اعلی حسین علی را به عنوان رئیس دولت کویت منصوب کرد. در 8 اوت عراقی‌ها دولت آزاد موقت کویت را برپا کردند، نهادی که برای اعتبار بخشیدن به ادعای مشکوک عراق مبنی بر اینکه تهاجم به درخواست کویتی‌های مخالف خاندان صباح انجام شده است تأسیس شد. در 10 اوت به دیپلمات‌های خارجی مهلت 2 هفته‌ای داده شد تا سفارت‌های خود را در کویت ببندند و به بغداد بروند.
در 28 اوت صدام اعلام کرد که کویت اکنون 19مین استان عراق است. نام مکانها به اسمهای عراقی تغییر یافت و استان بصره در جنوب عراق گسترش یافت، به طوری که بخش کویتی میدان نفتی رومیله و همچنین جزایر بوبیان و الوربه را در بر گرفت. در طول اشغال کویت نیروهای عراقی فعالیت سیستماتیک غارت، تجاوز، شکنجه، قتل و سرقت دارایی‌های اقتصادی کویت را آغاز کردند. دولت اشغالگر عراق مجازات اعدام را برای غارتگران اعلام کرد، اما از انتقال تجهیزات پزشکی از بیمارستان‌ها، دارایی‌های مؤسسه تحقیقات علمی کویت، گنجینه‌های هنر اسلامی از موزه ملی کویت و بیش از 1 میلیارد دلار طلا و پول نقد به بغداد چشم پوشی کرد. عفو بین الملل گزارش داد که سربازان عراقی صدها قتل غیرقانونی انجام داده و چندین هزار غیر نظامی کویتی را به اسارت گرفتند. واکنش دیپلماتیک به تهاجم عراق سریعا شکل گرفت. در 6 اوت شورای امنیت سازمان ملل متحد قطعنامه‌ای را تصویب کرد که بر اساس آن هر گونه تجارت با عراق ممنوع شد و از کشورهای عضو سازمان ملل خواست تا از دارایی‌های دولت قانونی کویت محافظت کنند. 1 روز بعد اولین نیروهای آمریکایی به عربستان سعودی اعزام شدند. رژیم عراق شروع به جمع‌آوری صدها شهروند کشورهای غربی و نگهداری برخی از آنها در سایت‌های استراتژیک نظامی و صنعتی به عنوان سپر انسانی در صورت حمله دیگر کشورها کرد. در 28 اوت، روزی که عراق اعلام کرد کویت را ضمیمی خود کرده است، صدام گفت که زنان و کودکان اجازه خروج خواهند داشت. اما همچنان موضوع تداوم اشغال کویت توسط عراق و تهدید احتمالی حمله به عربستان سعودی، بزرگترین تولید کننده و صادر کننده نفت در جهان، باقی مانده بود. اشغال کویت توسط صدام در مدت کوتاهی به دست آمد و به نظر می رسید که او آماده است تا به فشار نظامی خود به عربستان سعودی ادامه دهد. به دست آوردن عربستان کنترل بیش از 40% از ذخایر نفت جهان و همچنین 2 مکان مقدس در جهان اسلام، مکه و مدینه را به صدام می‌داد. با حضور نیروهای عراقی در مرز عربستان، ملک فهد در اقدامی بی سابقه از نیروهای غربی و عربی دعوت کرد تا در حمایت از نیروهای دفاعی سعودی در این کشور مستقر شود. آمریکا بلافاصله نیروهای خود شامل تیپ آماده از لشکر هوابرد، نیروی اعزامی اول تفنگداران دریایی و 2 اسکادران F-15 از نیروی هوایی را اعزام کرد. 2 گروه ناو جنگی هواپیمابر نیروی دریایی نیز در خلیج فارس مستقر شدند. همچنین نیروی زمینی آمریکا که لشکری نسبتاً سبک بود. این استقرار اولیه آمریکا صدام را از حمله به عربستان سعودی و آغاز جنگ با متحدانش منصرف کرد. ارتش عراق روی کاغذ مهیب به نظر می رسید. ارتش این کشور با 950,000 پرسنل، 5,500 تانک جنگی، 10,000 خودروی زرهی و نزدیک به 4,000 قبض توپ 5مین ارتش بزرگ جهان بود. نیروی هوایی عراق متشکل از 40,000 نیرو و 689 هواپیمای جنگی بود. ارتش و نیروی هوایی هر دو تجربه گسترده‌ای از جنگ ایران و عراق از جمله استفاده گسترده از سلاح‌های شیمیایی داشت. اعتقاد بر این بود که عراق دارای ذخایر قابل توجهی از سلاح‌های شیمیایی است. طی ماه‌های بعد ارتش آمریکا بزرگترین استقرار خارج از کشور خود از زمان جنگ جهانی دوم را انجام داد. تا اواسط ماه نوامبر آمریکا بیش از 240,000 سرباز در خلیج فارس و 200,000 سرباز دیگر در راه داشت و بریتانیا بیش از 25,000، مصر 20,000 و فرانسه 5,500 سرباز فرستاده بودند. حدود 25 کشور دیگر از جمله کانادا، سوریه، بنگلادش و مراکش نیروها و تسلیحات خود را برای تشکیل عملیات سپر صحرا برای محافظت از عربستان متعهد کرده بودند. در 29 نوامبر 1990 شورای امنیت سازمان ملل قطعنامه‌ای مبنی بر اقدام نظامی در صورتی که عراق تا 15 ژانویه 1991 کویت را ترک نکرده باشد را صادر کرد. تنها کوبا، یمن و چین به این قطعنامه رأی منفی دادند. نیروهای ائتلاف عملیاتی 2 مرحله‌ای را برای از بین بردن دفاع عراق طراحی کردند که شامل عملیات طوفان صحرا، 1 عملیات هوایی در اواسط ماه ژانویه و 1 حمله زمینی به نام شمشیر صحرا در اواخر فوریه بود. سیستم دفاع هوایی عراق از هواپیماها، موشک‌های زمین به هوا، توپ‌های ضد هوایی و رادارهای رهگیری کنترل شده زمینی ناکارآمد شد. حدود 35 فروند هواپیمای عراق سرنگون و حداقل 100 فروند در زمین منهدم شد. نزدیک به 140 فروند به دستور صدام به امید پس گرفتن آنها بعد از اتمام جنگ به ایران فرار کردند و ایران به دلیل تحمل خسارات جانی و مالی بسیار در طول جنگ با عراق
برخی از این هواپیماها را تصرف کرد. ایران بیش از 20 سال هواپیماهای عراقی را نگه داشت و سرانجام به گفته مسئولین عراقی تعدادی از آنها را در سال 2014 بازگرداند. جزئیات دقیق این رویداد هنوز مشخص نیست. با این حال بسیاری از هواپیماهای عراقی در ایران باقی ماندند و تعدادی نیز پیش از ورود به ایران توسط نیروهای ائتلاف منهدم شدند. تلفات متفقین در مجموع 75 هواپیما بود. هنگامی که نیروهای هوایی ائتلاف کنترل آسمان عراق را به دست گرفتند، شروع به تخریب اهداف حیاتی برای عراق شامل ساختمان‌های دولتی، ایستگاه‌های تلویزیونی، فرودگاه‌ها، کاخ‌های ریاست جمهوری، تأسیسات نظامی، خطوط ارتباطی، پایگاه‌های تدارکاتی، پالایشگاه‌های نفت، فرودگاه بغداد، نیروگاه‌های برق و کارخانه‌های ساخت تجهیزات نظامی کردند. تخمین زده شد که عملیات هوایی حدود 30% از نیروهای زمینی عراق را خنثی کرد. در حالی که تهاجم هوایی ادامه داشت، عملیات نیروی دریایی ائتلاف در خلیج فارس آغاز شد. اهداف اصلی عملیات دریایی ائتلاف شامل حفظ یک صفحه دفاعی در اطراف 6 ناو هواپیمابر، نابودی دفاع ساحلی کوچک اما مؤثر عراق و پاکسازی مینهای زیر دریایی بود و در نهایت آخرین واحدهای دریایی عراق در کویت را غرق کردند. در 13 فوریه 1991 دو بمب هوشمند هدایت شونده لیزری ساختمان امیریه را که یک پناهگاه هوایی غیر نظامی بود تخریب کرد و صدها غیر نظامی را کشت. مقامات آمریکایی ادعا کردند که این ساختمان یک مرکز ارتباطات نظامی بوده است. یک روز پس از حمله به ساختمان امیریه، یک هواپیمای نظامی بریتانیایی یک موشک هدایت شونده لیزری را به سمت پلی در منطقه فلوجه در غرب بغداد شلیک کرد. این موشک به یک منطقه مسکونی اصابت کرد و باعث کشته شدن 130 غیر نظامی گردید. عراق به حمله هوایی متفقین با پرتاب موشک‌های اسکاد به شهرهای اسرائیلی تل‌آویو و حیفا پاسخ داد تا اسرائیل را به درگیری کشانده و ائتلاف عربی را متلاشی کند. 2 روز بعد اسکات‌ها به سمت اهدافی در عربستان سعودی شلیک شدند. بین 18 ژانویه تا 25 فوریه 1991 عراق 39 موشک به سمت اسرائیل شلیک کرد، اما اسرائیل پاسخی نداد و در ازای آن درخواست استقرار فوری سامانه‌های دفاع موشکی پاتریوت آمریکایی از اروپا برای تکمیل باتری‌های موجود پاتریوت اسرائیل را داشت. آمریکا در ابتدا به عملکرد تقریباً عالی پاتریوت‌ها افتخار می‌کرد، اما میزان رهگیری آنها به زودی توسط ارتش ایالات متحده به 40% کاهش یافت. مقامات نظامی اسرائیل و دفتر پاسخگویی دولت ایالات متحده حتی این تخمین اندک را رد کردند و اظهار داشتند که کمتر از 10% از پاتریوت‌ها با موفقیت به هدف اصابت می‌کردند. قسمتی از نیروهای ائتلاف برای حمله به موشک‌های اسکاد عراق برنامه‌ریزی شده بود که برخی از آنها برای جلوگیری از شناسایی روی کامیون قرار داشتند. تیم‌های نیروهای ویژه آمریکا و بریتانیا به طور مخفیانه وارد غرب عراق شده بودند تا به جستجو و انهدام اسکادها کمک کنند. با این حال نبود شرایط مناسب برای پنهان شدن مانع از عملیات آنها شد و برخی از آنها مانند نیروهای سرویس هوایی ویژه بریتانیا در عملیات کشته یا اسیر شدند. آمریکا از هر فرصتی استفاده کرد تا صدام را فریب دهد که حمله دریایی به سواحل کویت بخش عمده‌ای از حمله اجتناب ناپذیر ائتلاف خواهد بود. در واقع حمله واقعی یک مانور جانبی زمینی دو طرفه برای احاطه سریع نیروهای عراقی بود. یکی از جناح‌ها حمله به اعماق صحراهای عراق در غرب کویت بود و با یک حرکت گازنبری و پیشروی به سمت رودخانه فرات توانستند جنوب عراق را از خاک اصلی این کشور جدا کنند. جناح دیگر نیروهایی بودند که علیه عراق حرکت و آنها را نابود کرده و به سمت ساحل پیش رفتند. در 24 فوریه 1991 لشکرهای 1 و 2 تفنگداران دریایی با پاکسازی میدانهای مین گسترده عراق در مرز کویت برای تصرف فرودگاه در شهر کویت حرکت کردند. در چند روز بعدی پیاده نظام ایالات متحده با نیروهای عراقی از جمله لشکرهای زرهی گارد جمهوری در نزدیکی بسته درگیر شدند و آنها را منهدم کردند. نیروهای باقی مانده عراقی در کویت سقوط کردند و به بصره گریختند و در نهایت صدام مجبور شد تا آتشبس را در 28 فوریه 1991 بپذیرد. عملیات شمشیر صحرا تنها 100 ساعت به طول انجامید. تجهیزات عراقی منهدم شده شامل 3008 تانک، خودروی زرهی و 2140 قبض توپ بود.
نیروهای عراقی هنگام عقب نشینی خود از کویت تأسیسات ذخیره نفت و بیش از 700 حلقه از 950 چاه نفت کویت را به آتش کشیدند و فاجعه‌ای زیست محیطی ایجاد کردند که کل منطقه را تحت تأثیر قرار داد. دود غلیظی کویت را فرا گرفت که باعث کاهش جزئی دما و از بین بردن نور خورشید در شهر کویت شد. در زیر دود آلودگی شدید بود و تعداد ذرات مضر حدود 1000 برابر بیشتر از حد معمول بود. در بحرین دمای ماه می 4 درجه سانتیگراد سردتر از حد معمول بود. تا نوامبر آتش سوزی‌هایی که حدود 6 میلیون بشکه نفت در روز مصرف می‌کرد خاموش شد و دما و کیفیت هوا در منطقه به مقادیر عادی بازگشت. پس از شکست عراق، کردها در شمال کشور و شیعیان در جنوب در شورشی برخاستند که توسط صدام با وحشیگری بسیار سرکوب شد. این اقدامات متحدان را بران داشت تا هواپیماهای عراقی را از عملیات در مناطق تعیین شده پرواز ممنوع منع کنند. در حالی که سایر متحدان به تدریج از ائتلاف خارج شدند، هواپیماهای آمریکایی و بریتانیایی به گشت‌زنی در آسمان عراق ادامه دادند و بازرسان سازمان ملل به دنبال تضمین نابودی تمام سلاح‌های غیرقانونی بودند. در 17 مارس 2003 آمریکا و بریتانیا که شروع به اعزام نیروهای بسیار در مرز عراق کرده بودند، از ادامه مذاکرات صرف نظر کرده و رئیس جمهور آمریکا جورج دبلیو بوش التیماتومی صادر کرد و خواستار کنارگیری صدام از قدرت و ترک عراق در عرض 48 ساعت شد. او حتی اعلام داشت اگر صدام عراق را ترک کند، ممکن است نیروهای آمریکایی همچنان برای ایجاد ثبات در منطقه و جستجوی سلاح‌های کشتار جمعی وارد عراق شوند. هنگامی که صدام از خروج امتناع کرد، نیروهای آمریکا و متحدانش در 20 مارس 2003 حمله بر عراق را آغاز کردند و در نتیجه دومین جنگ خلیج فارس آغاز گردید. حمله یک ائتلاف بین المللی به رهبری ایالات متحده آمریکا و بریتانیا به عراق که جنگ دوم خلیج فارس نیز نامیده می شود، شامل 2 مرحله بود. در مرحله اول در ماه مارس تا آوریل 2003 میلادی، نیروهای آمریکا و بریتانیا به عراق حمله و نیروهای نظامی و شبه نظامی آن را شکست دادند. در مرحله دوم که طولانی تر بود، نیروهای تحت رهبری آمریکا عراق را اشغال کردند، در حالی که عراق تلاش کرد خود و دولتش را بازسازی کند. نیروهای اشغالگر با مخالفت و شورش مواجه شدند. پس از کاهش خشونت‌ها در سال 2007 میلادی، ایالات متحده آمریکا به تدریج حضور نظامی خود در عراق را کاهش داد و در دسامبر 2011 به طور رسمی خروج خود را تکمیل کرد. جنگ اصلی خلیج فارس با حمله عراق به کویت در سال 1990 آغاز شد و با شکست عراق توسط ائتلاف تحت رهبری آمریکا در سال 1991 به پایان رسید. با این حال شاخه عراقی حزب بعث به ریاست صدام حسین رهبر عراق با سرکوب شدید قیام کردها و عرب‌های شیعه توانست قدرت را حفظ کند. برای جلوگیری از مهاجرت کردها از عراق، کشورهای ائتلاف یک پناهگاه در مناطق عمدتاً کردنشین شمال عراق ایجاد کردند و هواپیماهای جنگی ائتلاف در مناطق پرواز ممنوع در شمال و جنوب عراق که برای هواپیماهای عراقی ممنوع بود گشت زنی کردند. علاوه بر این، سازمان ملل برای مهار تجاوزات آتی عراق و جلوگیری از پیشرفت برنامه‌های تسلیحاتی از جمله برنامه‌های توسعه سلاح‌های هسته‌ای، بیولوژیکی و شیمیایی، تحریم‌های اقتصادی را اجرا کردند. در پایان جنگ اول خلیج فارس، عراق توافقنامه آتشبس ارائه شده توسط سازمان ملل متحد را پذیرفت. این توافقنامه عراق را از تولید یا داشتن سلاح‌های هسته‌ای، بیولوژیکی یا شیمیایی معروف به سلاح‌های کشتار جمعی منع می‌کرد. عراق موظف بود به بازرسان سازمان ملل اجازه ورود به کشور را بدهد تا از پایبندی به توافق اطمینان حاصل کنند. امتناع عراق از همکاری با بازرسان منجر به تحریم‌های اقتصادی علیه کشور و حملات هوایی با نام روباه صحرا توسط ایالات متحده آمریکا و بریتانیا در سال 1998 میلادی شد. پس از بمباران، عراق همچنان از ورود مجدد بازرسان سازمان ملل به کشور خودداری کرد. پس از حملات تروریستی 11 سپتامبر 2001، جورج دبلیو بوش رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا استدلال کرد که خلع سلاح عراق یک اولویت است. او اصرار داشت که عراق همچنان سلاح‌های کشتار جمعی را در اختیار دارد و صدام ممکن است به گروه‌های تروریستی سلاح دهد.
بوش و دولت او گفتند که عراق از القاعده، گروه تروریستی مسئول حملات 11 سپتامبر، حمایت می‌کند. در نوامبر 2002 سازمان ملل قطعنامه جدیدی را تصویب کرد که در آن از عراق خواسته شد بازرسان را دوباره بپذیرد. اگرچه بازرسی‌ها از سر گرفته شد، اما رئیس جمهور بوش و تونی بلر، نخست وزیر بریتانیا، در اوایل سال 2003 اعلام کردند که عراق همچنان به مانع تراشی در این روند ادامه می‌دهد و هنوز سلاح‌های ممنوعه در اختیار دارد. این موضوع شورای امنیت سازمان ملل را دچار اختلاف کرد. چین، فرانسه، آلمان و روسیه خواستار ادامه بازرسی‌ها بودند، اما آمریکا و بریتانیا خواهان اقدام نظامی فوری شدند. در 17 مارس 2003 بوش در حالی که پایان دیپلماسی را اعلام کرد، به صدام التیماتوم داده و از او خواست تا 48 ساعت آینده عراق را ترک کند. صدام حاضر به ترک عراق نشد. نیروهای ایالات متحده آمریکا و متحدانش با آغاز حمله در صبح روز 20 مارس پاسخ دادند. هواپیماهای آمریکا بمب‌هایی را بر روی یک مجتمع و پناهگاه پرتاب کردند که تصور می‌شد صدام در آن با مقامات ارشد ملاقات می‌کرد. در عرض چند روز نیروهای زمینی آمریکا و انگلیس از کویت در جنوب به عراق حمله کردند. با پیشروی به سمت شمال نیروهای متجاوز با مقاومت کمی از سوی نیروهای ارتش عراق مواجه شدند. بیشترین مقاومت از سوی گروه‌های جنگجوی چریکی وفادار به صدام موسوم به فداییان صورت گرفت. در مرکز عراق گارد جمهوری، یک نیروی نظامی نخبه که ارتباط نزدیکی با صدام داشت، برای دفاع از بغداد در پایتخت مستقر شد. نیروهای ارتش آمریکا که به سمت شهر حرکت می‌کردند، مناطقی را که مقاومت فداییان در آنجا شدت داشت را دور زدند. طوفان‌های شن شدید از 25 مارس آغاز شد و آنها را مجبور به توقف پیشروی کرد. در خلال توقف، هواپیماهای آمریکایی خسارات سنگینی به واحدهای گارد جمهوری در اطراف پایتخت وارد نمودند. نیروهای آمریکایی در عرض یک هفته پیشروی خود را ادامه داده و در 4 آوریل کنترل فرودگاه بین‌المللی بغداد را به دست گرفتند. مقاومت عراق اگرچه گاهی شدید بود، اما به شدت آشفته بود. در 9 آوریل مقاومت در بغداد سقوط کرد و سربازان آمریکایی شهر را تصرف کردند. در همان روز نیروهای بریتانیایی کنترل شهر جنوبی یعنی بصره را به دست گرفتند. در شمال ایالات متحده امیدوار بود که جبهه دیگری در امتداد مرز بین عراق و ترکیه باز کند، اما این طرح از سوی دولت ترکیه رد شد. صرف نظر از اینکه آمریکا یک هنگ از چتربازان را به شمال عراق وارد کرد، سربازان نیروهای ویژه ایالات متحده آمریکا به پیشمرگه‌های کرد پیوستند. سربازان شهرهای کرکوک در 10 آوریل و موصل را در 11 آوریل تصرف کردند. تکریت، زادگاه صدام، آخرین سنگر اصلی دولت، با مقاومت کمی در 13 آوریل سقوط کرد. جورج بوش در 1 می پایان نبرد بزرگ را اعلام کرد. در عرض چند ماه پس از تهاجم، تعدادی از مشاوران صدام توسط نیروهای ائتلاف دستگیر و در ژوئیه 2003 2 تن از پسران صدام طی یورش‌های نیروهای آمریکایی به مخفیگاه آنها کشته شدند. سربازان آمریکایی دیکتاتور سابق را در مخفیگاه زیرزمینی در نزدیکی زادگاهش تکریت پیدا کردند. صدام با وجود مسلح بودن بدون مبارزه تسلیم و دستگیر شد. در اکتبر 2005 صدام در دادگاه عالی عراق محاکمه گردید، دادگاهی که برای محاکمه مقامات دولت سابق عراق تأسیس شده بود. او و چندین همدستش به قتل 148 شهروند در سال 1982 میلادی در دوجیل، یک شهر عمدتاً شیعه نشین در عراق، متهم شدند. در طول محاکمه 9 ماهه صدام با طغیان‌ها دادگاه را متوقف و ادعا کرد که دادگاه‌ها ساختگی و در جهت منافع آمریکاست. دادگاه در ژوئیه 2006 به تعویق افتاد و احکام خود را در ماه نوامبر صادر کرد. صدام با اتهامات جنایات علیه بشریت از جمله قتل عمدی، حبس غیرقانونی، تبعید و شکنجه به مرگ با چوبه دار محکوم و در 30 دسامبر اعدام گردید. برادر ناتنی صدام و یک قاضی سابق عراق نیز به اعدام محکوم گردیدند. اگرچه رژیم صدام فروپاشید، اما جنگ هنوز به پایان نرسیده بود. فقدان یک دولت قدرتمند به شهرهای عراق اجازه داد تا در هرج و مرج و غارت و خشونت گسترده فرو روند. هم خشونت‌های جنایی رایج و هم اقدامات تلافی جویانه علیه افراد دولت سابق در جریان بود. برقراری نظم و قانون یکی از دشوارترین وظایف نیروهای تحت رهبری آمریکا بود. این امر با حملات مداوم علیه نیروهای اشغالگر که به زودی به جنگ چریکی تمام عیار تبدیل گردید، چالش برانگیزتر شد. اگرچه دولت بوش عموماً از بکار بردن اصطلاح جنگ داخلی اجتناب کرد و در عوض برچسب خشونت فرقه‌ای را ترجیح داد، اما این درگیری به عنوان یک جنگ داخلی شناخته شد.
چریک‌ها شامل جنگجویان عراقی و غیر عراقی از دیگر کشورهای عربی و اسلامی بوده و نیروهای برجسته در میان آنها بقایای دولت سابق و مبارزان متعلق به شاخه‌ای از سازمان القاعده موسوم به القاعده در عراق بودند. با تشدید شورش در چند سال بعد، حملات به نیروهای ائتلاف پیچیده و خشونت‌آمیزتر گردید. در همان زمان جنگ داخلی بین شیعیان و سنی‌ها ده‌ها هزار غیر نظامی را به کشتن داد. تلفات نیروهای ائتلاف در نبرد اولیه در سال 2003 با حدود 150 کشته تا 1 می بسیار اندک بود. تعداد کشته شدگان عراقی نامشخص بوده، اگرچه بسیاری از تخمین‌ها مجموع را بین 40,000 تا 50,000 نفر بین مارس 2003 و اکتبر 2006 نشان می‌دهند. در مناطق شیعه نشین جنوب عراق بسیاری از رهبران مذهبی محلی که از رژیم صدام گریخته بودند به کشور بازگشتند و شیعیان از سراسر جهان توانستند زیارت شهرهای نجف و کربلا را از سر بگیرند که در زمان صدام ممنوع بود. خشونت فرقه‌ای هرج و مرج عظیمی همراه با کشتار وحشیانه توسط شبه نظامیان شیعه و سنی رقیب ایجاد کرد. در اوایل سال 2007 میلادی بوش طرحی بحث برانگیز برای افزایش موقت تعداد نیروهای آمریکایی در عراق به میزان 30,000 نفر را اعلام کرد. با وجود تلفات سنگین در اوایل، خشونت در پاییز 2007 به طرز چشمگیری کاهش یافت. با این حال نیروهای اضافه شده تنها دلیل کاهش خشونت نبودند. یکی از عوامل مهم تغییر تاکتیک‌های ارائه شده توسط فرمانده جدید ایالات متحده بود که از مجتمع‌های نظامی عظیم در مناطق خشونت‌آمیز دور شد. وی همچنین بر ایجاد ارتباط با جوامع عراقی و حفاظت از غیر نظامیان عراقی تاکید کرد. عراقی‌ها شروع به همکاری با نیروهای آمریکایی کردند که منجر به شناسایی و شکست بسیاری از شورشیان گردید. همچنین جنبش بیداری سنی بسیار تاثیرگذار بود. این تحولات منجر به تضعیف القاعده در عراق و دیگر گروه‌های شورشی سنی شد و بر تصمیم جیش المهدی، یک گروه نظامی شیعه، برای اعلام آتش‌بس تأثیر گذاشت. در نوامبر 2008 پارلمان عراق توافقنامه‌ای را تصویب کرد که یک جدول زمانی برای خروج نهایی نیروهای آمریکایی تعیین می‌کرد. در فوریه 2009 باراک اوباما رئیس جمهور تازه منتخب آمریکا اعلام کرد که نیروهای رزمی ایالات متحده تا 31 اوت 2010 عراق را ترک خواهند کرد. در 18 اوت 2010، 2 هفته زودتر از موعد مقرر، آخرین نیروهای رزمی از عراق خارج گردیدند. 50,000 سرباز آمریکایی به عنوان نیروی انتقالی باقی مانده و ارتش آمریکا در 15 دسامبر 2011 در مراسمی در بغداد رسما پایان مأموریت خود در عراق را اعلام کرد. آخرین سربازان آمریکایی 3 روز بعد کشور را ترک کردند. هزینه انسانی جنگ عراق بسیار زیاد بود. دولت آمریکا مجموعاً بیش از 4400 تلفات نظامی آمریکایی را گزارش کرده است. تعداد کل کشته شدگان عراقی غیر قطعی است، اما فاجعه بار بود. تخمین زده می شود که بیش از 100,000 عراقی بین تهاجم آمریکا در سال 2003 و خروج نیروها در سال 2011 به طرز خشونت‌آمیزی کشته شدند. تعداد واقعی ممکن است بسیار بیشتر باشد. افکار جهانی در مورد جنگ عراق به شدت اختلاف نظر داشت. برخی از رهبران اروپایی حمایت مشروط خود را از جنگ ابراز کردند و هیچ یک از پایان رژیم خشونت‌آمیز صدام پشیمان نشدند. با این حال افکار عمومی در اروپا و خاورمیانه به شدت مخالف جنگ بود. اکثر رهبران عرب با اشغال یک کشور عرب توسط نیروهای خارجی مخالف بودند. در آمریکا نیز واکنش به جنگ متفاوت بود. اگرچه تظاهرات ضد جنگ در برخی از شهرهای آمریکا پیش از حمله به عراق رخ داد، بسیاری از نظرسنجی‌ها حمایت قابل توجهی از اقدام نظامی علیه عراق قبل و در طول جنگ را نشان می‌دهند. با ادامه خشونت‌ها و افزایش تلفات، آمریکایی‌ها بیشتر شروع به انتقاد از دولت بوش به دلیل مدیریت نادرست کردند. عکس‌های خبری سربازان آمریکایی در حال آزار و اذیت عراقی‌ها در زندان ابو غریب در نزدیکی بغداد که به دلیل وحشیگری در رژیم صدام معروف بود، به افکار جهانی درباره ایالات متحده آمریکا آسیب بیشتری وارد کرد. این جنگ نتوانست صلح یا ثبات را در عراق به ارمغان بیاورد. پس از خروج نیروهای آمریکایی، نیروهای تندرو حملات خود را به شهروندان و دولت افزایش دادند. در سال 2013 برخی شبه نظامیان در عراق به گروه‌های همفکر در کشور همسایه یعنی سوریه پیوستند تا دولت اسلامی در عراق و شام معروف به داعش را تشکیل دهند. به زودی مبارزه با داعش ایالات متحده آمریکا را به امور عراق بازگرداند.